هیچی مامان. عزیزم داری به کی پیام میدی؟ هیچی، فقط دارم پیامای قدیمی رو پاک میکنم. عجیب نیست که مامانش این همه حرف زد بعد اون ازت یه عذرخواهی ساده هم نکرد؟ همش داره سنگ میزنه. خودم باهاش حرف نمیزنم. خب حرف بزن ببین چی میگه. چه فایده ای داره مامان؟ اونی که قراره بره چرا راهشو ببندم؟ دخترم کارن اگه مامانش راضی کنه خب مامان شما چتون شده؟ چرا به این چیزا فکر میکنید؟ ببین خودشه یا نه؟ عزیزم من خبر ندارم تو خونتون چی شده، اما به هر حال متاسفم. آخه چی بهت بگم؟ چی میگه؟ هیچی ننوشته.